خب یه دستگاه چیلره که کندانسورا آبش تخلیه نشده، توی فصل زمستان ترکیده، تیوب زده، کندانسورا به تعویض خورده، با چند تا لوله نیست که ریتیوب کنیم، تعداد لوله ها زیاده، پس کندانسورا تعویضه. مرحله بعدی ما باید باز کنیم، سیستم رو خوش کنیم. خوش کردن این سیستم رو با همدیگه انجام میدیم، ببینیم چه مراحلی رو باید طی بکنیم، از قبیل کندانسور، اواپراتور، کمپرسور، کل پروسه رو با همدیگه انجام میدیم. توی حالا فیلم های بعدی من روش کار به ریز جزئیات توضیح خواهم داد.